از اوستا حمومیای اونجا کسی یادتون هست؟ جناب سید فرج این اصلش بنیانگذار سید فرج اصلاحی. اصلاحی. تو همون مقبرش تو هم خود آستانه بغل بابای منه و روش حالا سنگ کردن. اوشون بود آقا اصلاحی. بعد یکی حاج عطا بود. بعد یکی دیگه به نام محمد نامی بود. دو پسراش اینجا بودن. البته نه که در بنا داده و اجاره و اولش مال آقای اصلاحی بود که خودش هم هیئت را مینداخت طبق خونه ما درست میکردن میمدن برای ما محرم مراسم شادی هاشونه که همون به اصطلاح عقد عروسی ها بود که مثال نبود که مثلا سالن بگیرن شب ساعت 11 برن 2 تموم بشه یا 3 تموم بشه بیان خونه. مراسم عروسی ها مثلا از امروز اول که یه هفته قبلش تو خونه داماد به زن بکوه نامندون و این چیزا بود که همه می اومدن شام و نهار و صبحونه و اینا. بعدش هم مثلا امشب عروسی بود از عصری همه می اومدن هر کم که میومه با زن و بچه و اینا می اومدن که مراسم عروسی شروع می شد که چیزی بودن به اصطلاح مطرب بهش می گفتن دسته خدا بیاموزه اصغر بود دسته جوان مردی بود شما یونم نهید اینا رو می بودن که اینا همون رقص آواز بود هم نمایشه روحوزی بود تا ساعت 3-4 بعد از نصف شب 3-4 بعد از شب که عروس داماد دوستان میرفت عجله مردان میرفتن خدا میرفتن زنها با بچه هاشون میموندن. حالا من نمیدونم این جمله رو بگم یا نه. این لیلا فروغه که الان خواننده از خارجه دختر خواهر همین اصغر ماتیکی بود که مطرب بود. یه برادر فامیلیش ماتیکی نبود لقب بود چون که لباس زنونه میکرد برای سراخا بینا میکرد اصغر ماتیکی. موقع بعد میدونستن که مثلا زن بیاد برقصه بعد مردان لباس زنونه میکردن برای که میگید بگید نادنی خوبه عالی لیلا فروغه من این بود سانسورش کنید نه اوکی بعد اینا میموندن زنها میموندن با بچه هاشون که صاحب مجلس هم که مجبور بود دیگه برای اینا رقصات یا روزندگی یا کرایی میکردن درست صبح هم صبحونه بخوردن ظهر هم دوباره نهار میخوردن عصر هم که میشد عصرانه میدادن 2 مرتبه مطرب میومد و میزد و این برنامه شب دوباره عصر روز عروسی هم اجرا میکردن بعد دیگه خداحافظی میکردن میرفتن یعنی بابای دوباره میسوزاندن. خب درباره مراسم مذهبی کجا مثلا چی کار دسته ها چی بود اینا توضیح بدید. 10 روزی که ماه محرم بود از اولش یعنی چند روز قبل شروع میکردن هیئت‌ها تکیه ها میبستن و چراغونی فلان و هر کسی هم برای محل خودش مثل الان طبقه‌ای می‌بستن مثال نبود احمد مثال نبود این طبقه‌ای ظاهری مثلا هر کوچه یه هیئت محل به محل هر محل اینجا میگفتنش محل بالکم از این تو دروازه قصابخونه یعنی محل بالکم اینجا مثلا چند تا بزرگتر بودن اینا هیئت داری اسامیشون رو یادتونه؟ بله همون یکیش حاج رحیم ارتدوکسی میگفتنش فامیل چرا من فامیلش هم داشتم نوشته بودم فامیلش هم مطیع قوانین حاج رحیم مطیع قوانین بود یکی دیگهش هم او حبیب طیاری بود میگفتنش حبیب خشوع هم که الان تو خونه و اینا تحصیل یکی دیگهش کسانی حاج عباس بود حاج عباس بود پسر حاج عباس بود پسر حاج عباس بود خیلی ها بودن خیلی مثلا خب اونا من محلوی بدن ما نمیشتیم یکی هم سید فرج اصلاحی اینجا صاحب همون بود این خرج میداد و طبق خیلی عالی میدادن اینا رو این 10 شب میرفتن از مسیره میرفتن دهشی رو میرفتن تو شاه چرا دار از بازار آجی از بازار آجی از پشت دار برمیگشتن شام میدادن نهار میدادن هر کسی به نوبت خودش. وخمار یادتونه کی وخمه میدادن؟ وخمه ها؟ آره. یا چی میدادن؟ درسته آره. مثلا این وخمه سیدان درستن دوشنبه شب بود. درست. وخمه چهارچراغ شب جمعه بود. حسین محمد. نه هر کی نظری داشت میورد اینجا مثلا امروز که دوشنبه شب که مال سیدان حسین بود تو هم صحن آستونه هر کی نظری داشت مثل آش نمیدونم حلوا مثل شیر برنج اینا میوردن اینجا بین مردم تقسیم می‌کردن. بسیار. خب چیزی دیگه به نظرتون نمونده
اگه دوست داشتید بگید از دیگه اگه سوالی داشته باشی بگید شما چی ماشاءالله همه رو گفتید دیگه. خیلی صحبت کردیم براتون جا راحت شما خود این میدون رو ببینید؟ بله. ما بچه که بودیم تقریبا یک 5-6 سالمون بود. جولانگاه بچه ها اینجا بود. این میدون رو برای ما از میدون حافظیه آده بود. یعنی از بچه 3-4 ساله میمونیم میدون رو بازی میکرد تو جوانای 30 ساله 25 ساله بازی میکرد. حالی وقتی که به یک کوچه راه میمدن دور هم یک کوش خیابونی، کوش تپه، چند اینا رو توضیح بدید. کل آره. یه کوشو چیه من نمی آره آه. این بود که یک چهار بودن میشدن یک هفته خاکی میداشتن چون وقتی که میرسه باید پاک بزن رو این روی خود خاکه نزدیک سوزنده که مشخص باشه و دست بزنی رو کمر رو آقای که جلوی خم شده بپری او بر کوچ خیابونی هم بهش گفتن. نه کوچ خیابونی چند تا وای میشدن چند. یک کاری به تپه نداشت 4 تا 5 تا مثلا اولی میپردی میرفت دومی سومی چهارمی پنجمی خودت وای میسادی دوباره الی آخر بقیه هم دوباره همینجور اینا میپردن از به فرق کوچ هم تک تک بیشتر این بود میخواستم ببینن کی استفاده کنه یا کله قندی می‌نادن دست می‌زدن به دیوار یه آدم خودداری دست زد به دیوار محکم وای میساد ببینید چند نفر طاقت میاره رو این بپرن و هی میپریدن رو هم بیان بالا 5 تا 6 اصطلاح کوله میشد. اینجوری وای میسادن کله قندی و هر کسی که میافتاد پاش میخورد زمین او باید بره زیر خیل گفتم باید بره زیر خیل دیگه تورنمنت خط بود، شیرگنجه بود، بازی زیاد بود، کرکت بازی بود، گلوله بازی بود بعد هم استخون نمیدونم به هر کجا بود اینا یه چیزایی بود که خلاص اینا مال قدیم بود که ما اینجا انجام میدادن بچه ها خب خیلی ممنون خواهش میکنم دستون در نکنه لطف کردید قربانتون